سردش میشه این نگسا دستاش میماله به هم. درود خدمت دوستان عزیز. این بار یه دونه تابلو داریم که به مشکل خورده. مشکلاشو با هم ببینیم چیه، دلیل این مشکلات چی بوده، چجوری باید رفعش بکنیم. سردر یه سری از فروشگاه‌ها یا مکان‌های اداری حتما تابلوهای تبلیغاتی دیدین که با نورای LED روشن شده، نوشته‌هایی بودن که این نوشته‌ها روشن می‌شدن. حالا این نوشته ها با برق 12 ولت روشن میشن که خطری عموما نداشته باشن واسه اسکلت بندی و اتصالی، که خطر جانی نداشته باشه. منتها یه سری اشتباهات تو این کار انجام میشه که برای تابلوهایی که زیر معرض بارندگی و آب و اینا هستن، ترانسا داخل تابلو نصب میشه و این تابلوها حتی اگر دفعه اول موقع نصب بیان آب بندی کنن با چسبات کاری و چسب سیلیکونی، بعد از یه مدتی این چسبا درز پیدا میکنه و آب میتونه نفوذ کنه بهشون و اون ترانسا خراب بشن، اتصالی کنن داخل تابلو. مثل همین تابلویی که ما الان بهش برخوردیم و با یه بارون من تابلو رو که باز کردم دیدم که کلا توی پروفیل‌های داخلش زنگ زده، قشنگ جای قطره آب که زنگ زده و حالت قطره به خودش گرفته جاش مونده و بهتر دیدم که این ترانسا رو ما از توی این تابلو در بیاریم و توی یه تابلو برق جداگونه که بارون و آب اصلا بهش نفوذ نکنه بذاریم و فقط کابل خروجی 12 ولتش بره داخل تابلو که تابلو اصلا داخلش برق 220 ولت نباشه. الان این تابلویی که مشاهده میکنید این پشت یه تابلو هستش که نوشته‌هاش اون روی تابلو هست. این قسمتی که میبینید سوراخ زده شده اینجا رو باز کردیم که دسترسی داشته باشیم به ترانساش. من هرچی گشتم آخر ترانسا رو این وسط تابلو پیدا کردم. اسکلت این تابلو ما تابلو تبلیغاتی آهن هستش و ورق‌هایی هم که استفاده شدن براش ورق‌های آلومینیومی هستن که همه اینا وقتی که این آب برسه داخل این ترانس و اون آب رسانه‌ای ایجاد بکنه بین بدنه ترانس، بدنه‌های ترانس هم همه آلومینیوم یا استیل هستن، دوچار اتصالی میشه. اون اتصالی به اسکلت این تابلو رسانه‌ای پیدا میکنه و کلا این در و همه چارچوب و اینا برقدار میشه. شخصی که بیاد دست بزنه به این تابلو امکان داره برق بگیرتش و هیچ فیوزی هم سر راه این ترانسا نبودش، نه فیوز کلید نشتی جریان، نه فیوز مینیاتوری که بتونه در اثر اتصالی شدید و اینا قطعش بکنه. من تصمیم گرفتم که یه دونه تابلو جداگونه بذارم که بارندگی روش تاثیر نداشته باشه، چه برف چه بارون، و اینکه داخل تابلو هم قبل تابلو یا حالا توی خود تابلو کلید نشتی جریان و کلید مینیاتوری باشه. حالا این کلید نشتی جریان و مینیاتوری رو باز باید صحبت کنیم که ببینیم با مالک با صاحبکار به توافق میرسیم یا نه، چون خیلی میخواستش که هزینه نداشته باشه، خیلی مخالفت داشت با اینکه ترانسا از داخل این تابلو تبلیغاتی بیان بیرون. حالا پیش میریم ببینیم که تا کجا میتونیم قانعشون بکنیم. بریم کار رو انجام بدیم. اول از همه تابلو رو مونتاژ کنیم، ببینیم شما ببینید که این تابلو به چه صورت هستش، آب بندیاش، نحوه نصبش، اینا رو ببینیم. بعد میریم سراغ کابل کشی و رد کردن کابلا برای تابلو تبلیغاتمون. خب عزیزان، ما الان میخوایم به اون قسمت وسط تابلو کابلامون رو برسونیم، چون سربندی ها جوری انجام شده که کابلا همه برق LED ها اومده اون وسط. پس ما هم باید برق خروجی ترانسامون از تابلومون که میاریم بیرون برسه وسط این تابلو تبلیغاتی. اون دریچه وسط تابلو قرار گرفته که طول تابلو حدوداً 8 متره و الان ما از گوشه تابلو 4 متر فاصله داریم. ببینید من تونستم این گوشه اینجا یه دونه سوراخ بزنم که بتونم یه لوله رد کنم
که از طریق لوله این کابلا رو بزنم بره داخل تا به اونجا برسه، چون هیچ دسترسی نداشتیم بخوایم کابلا رو رد کنیم و باز کردن این ورقا جوری بود که پیچاش افتاده بود پشت این سازه بزرگی که میبینید و هیچ دسترسی نبود ما بخوایم اون پیچا رو باز بکنیم و ورقا رو باز کنیم از داخل با دست رد کنیم. ناچار شدیم این بغل سوراخ بزنیم، یه لوله رد کنیم و از داخل لوله کابلامون رو عبور بدیم برسه اون وسط. اینجا چون این حفاظه مزاحم کار ماه، برای همین من لوله رو اول دادم بیرون که از بیرون صاف لوله مستقیم سوراخ باشه و هل بدیم بره داخل. میبینید چهارپایه‌ای که در اختیار ما گذاشتن سوراخه و شما میتونید بعد از این که این پله های ترقی رو طی میکنید از اینجا صاف سقوط کنید. این لوله مایی که الان رسیده به اینجا و باید الان کابل رو از اون سر بزنیم بیاد داخل، یا فرق نمیکنه از این ور بزنیم و کابل رو بکشیم بیرون و برسونیمش به تابلو. این لوله‌ای که من استفاده کردم لوله نمره 2 هستش، 13 هم میگم بهش، و کابلی هم که استفاده کردم 2x1.5. ببینیم که میتونه این 4 متر رو رد کنه یا نه. این دوتا کابل مایی که از توی تابلو کشیدیمشون بیرون و منتقلشون کردیم به سمت تابلو برقمون و اینجا از بغل تابلو میاد و از زیر تابلو وارد میشه. ببینید ما ورودی های کابلامون رو به تابلو باید حتما از زیر بذاریم که بارندگی میاد روی تابلو سوراخی چیزی نباشه که بخواد بیاد داخل تابلو، این کابل از بالا سوراخ نشه بیاد پایین و وقتی که به این شکل باشه حتی بارندگی از روی کابل هم بخواد سر بخوره میاد و از این قسمت که دوباره تا میشه میره بالا میچکه پایین قطرا دیگه روی بالا نمیره. این تابلو به خودی خود هیچ سوراخی نداره و ورودی خروجی ها رو ما تعیین میکنیم برای سوراخاشو و میخوام که با این مت کار کنم که اندازه سایز خود کابل سوراخ بزنم نه بیشتر. الان این سوراخی که زدم کابل با فشار میره داخل و این خیلی مناسبه برای اینکه دیگه رطوبت و بخار و اینا هم نمیتونه از کنار کابلا نفوذ کنه و بره داخل تابلو. خب همینطور که میبینید کابلا که اومده داخل تابلو، دور کابلا اصلا باز نیست و این بهترین حالتش میتونه باشه که بخار و رطوبت از دور کابل وارد تابلو نشه. اینجا یکی از کابلامون تا اینجا بیاد برسه کافیه، کابل دوممون هم باید بیاد تا اینجاها برسه. مهم نیستش که کدوم باشه، یکیو تا همینجا اندازه میزنم، یه مقدارم اضافه میگیریم که اگر احیانا بعدها سر کابل خوش شد و خواستن بیشتر کوتاهش کنن آزاد داشته باشن. و دومین کابلمونم بعد میرسید اینجا. البته تا همینجا هم میرسوندیم کافی بود، ولی چون اینجا من دیدم یه تیکه خورده، نوار چسب خورده، گفتم این یه تیکه رو حذف کنیم خیلی بهتره. تا اینجا میارم بعد قطعش میکنم. خب الان ما کابلا رو کشیدیم داخل تابلو و ترانسا رو من از داخل اون تابلو تبلیغاتی باز کردم، آوردم این پایین نصبشون بکنم و اینا رو اینجا میخوام اینجوری به صورت عمودی ببندم که این قسمت ترمینالا پایین باشه که کابل از پایین میادش مستقیم بره داخل ترمینالا و زیاد تابلون با کابل برق و سیم و اینا شلوغ نشه.
همینطور که میبینید اینا زیر ترانس 12 ولتمون هستش. پیچایی که زیرشون مشخص کرده از سمت چپ دوتای اول فاز و نول هستش و سومی میشه ارت. دوباره بعد از سومی چهارمی و پنجمی زیرش دوباره نوشته ولتاژ منفی، ششمی و هفتمی نوشته ولتاژ مثبت. این که من میگفتم مثبت و منفی رو رعایت کنید، اینجا نوشته مثبت و منفی و مثبت و منفی، اینجا شما میتونید جاشو عوض کنید اگر روشن نشد. همه ترانس‌های سویچینگ همینطوری هستن و این علائم رو زده. این قسمت که مشاهده میکنید اینا کابلاییه که اومده بود سربندی شده بود و همینجور که میبینید زیر نور خورشید و بارندگی و برف و بارون. بعد جالبیش هم اینه که بسته شده به بدنه آهنی تابلو. یه جاییش هم حتی سیما رو با منگنه کوب منگنه کردن که به اصطلاح تکون نخوره. من دیدم این خیلی خطرناکه و تصمیم گرفتم که یه دونه چیز بزنم، چی اسمش، جعبه تقسیم بزنم. از این جعبه تقسیم پلاستیکی استفاده بکنم، بزنم روی بدنه تابلو که تمام کابلا از قسمت زیر بیاد داخل و داخل اینجا سربندی بشه که اگر یه زمانی هم سر کابلا لخت شد، حالا به هر دلیلی خواست بچسبه به بدنه تابلو، این عایق باشه و مانع از این بشه که تمام این حفاظا بخواد برقدار بشه. بریم برای نصبش. خب اینجا جعبه تقسیم نصب شده و الان هم برقداره، همه چی مثل ساعت و بنز داره کار میکنه. اگر میبینید کابلا به هم ریخته است، به خاطر اینکه اجازه خرج کردن به ما نمیدن. متاسفانه دستبالمون توی این قسمت بسته است و نمیتونیم بیش از این هزینه کنیم برای کار، بودجه ضعیفه. بعد ما الان تابلو رو نصب کردیم، جعبه تقسیم هم نصب کردیم، سربندی ها رو بهشون سر و سامون دادیم، دیگه ترانست توی تابلومون نیست. همه اینا رو با هم دیگه همراه بودیم. دوستان اینو میخواستم بگم که ما یه دونه گروه تلگرامی هم داریم، جمع برقکارا اونجا جمع، همدیگر رو به چالش میکشن، همدیگر راهنمایی میکنن. اگر میخواید اطلاعاتتون در زمینه برق، مخصوصا برق ساختمان بیشتر بشه، بد نیستش که عضو این گروه بشید. تا ویدیو دیگه همتون رو به خدای بزرگ میسپارم. خدا نگهدار.